تو این ویدیو بچه قرار ما در مورد خود محیط داشبورد صحبت بکنیم، ببینیم که تو این محیط چه المان‌هایی داره، چه گزینه‌هایی داره، یکمی باهاش آشنا بشیم. تو ویدیو بعدی میریم باهاش کار میکنیم و یک داشبورد زیبا رو طراحی میکنیم. چون تا اینجایی که هرچی یاد گرفتید، گل داستان برمیگرده به همون مبحث داشبورد و شما اون داشبورد رو در اختیار مدیریت قرار بدید. پس باید حتما حواست باشه که ویژوال ها رو چجوری با استفاده بکنی، از چه نوع رنگ استفاده کنی. یعنی اون مبحث استوریتلینگ رو کامل با هم توی داشبورد پیاده سازی میکنیم و در موردش صحبت میکنیم که چجوری اینو بخوایم بدیم به کاربرا و مدیرات که بتونن به راحتی روی وب باز کنن و استفاده کنن. البته که از مباحث خیلی مهم اینه که حتما شما تبلو سرور رو داشته باشید. بریم با هم دیگه توی نرم افزار این موضوع رو چک کنیم. من امیر هنرمندم. امروز میخوایم در مورد داشبورد صحبت کنیم. یکی از موارد بسیار مهم توی طراحی که حتما باید حواستون باشه، چون تمام زحمتایی که کشیدید قسمت آخری ساخت داشبورد و ارائهش به مدیران خیلی مهمه که مبحث استوریتلینگ هم توش باید حتما رعایت بشه. خب همونجوری که دارید میبینید من الان 2 تا ویژوال ساختم، شیت 1 و شیت 2. اینجا گوشه پایین یه گزینه وجود داره که نوشته نیو داشبورد. یک نیو شیت داریم، 2 نیو داشبورد و نیو استوری که تو ویدیو بعدی در مورد استوری هم حتما صحبت میکنیم. خب داشبوردو که میزنید با یه چه محیطی آشنا میشید. خب بخش اولش نوشته داشبورد، حالت دیفالت داره و حالت فون. فونو که میزنید میتونید برای موبایل هم طراحیاتون رو انجام بدید. یعنی اون مبحث ویژوالایزیشن هایی که داشتید رو میتونید روی مبحث خود گوشی موبایل داشته باشید. دیوایس پریویو رو که میزنید اینجا میتونید دیوایستون هم مشخص بکنید که چه نوع برای چه نوع گوشی با چه صفحه نمایشی میخواید دیزاین رو انجام بدید. تو بخش فون هم خودش دسکتاپ داره، تبلت داره و فون. حالت دیفالت هم داره که میزنید برمیگرده رو حالت دیفالت. خب من دوباره برمیگردم دیوایس پریویو رو که میزنید برمیگرده روی فون و من بعد برمیگردم روی حالت دیفالت. خب اینجا گزینه سایز داره. ببینید بچه‌ها اینجا سایزا رو مشخص میکنید که خب سایزا بر اساس فول اسکرین باشه یا لپتاپ براوزر باشه یا وب باشه. همه موارد وجود داره و شما میتونید این سایز رو مشخص بکنید. چرا من همیشه توی ویدیو میگم که بچه‌ها سایز رو فیکس کنید؟ چون وقتی حالت اتوماتیک قرار میدید تو صفحه نمایش بزرگتر، یک مقداری به هم ریختگی از بابت داشبورد و اون اعدادی که توی کادر قرار دادید به وجود میاد. کادر یا بزرگ میشه یا کوچیک میشه که کوچیک بشه نمایش نمیده. وقتی فیکسش کنید دیگه مهم نیست روی چه سایزی دارید، تو چه صفحه نمایشی مدیرتون داره استفاده میکنه. خب اینجا میتونید به صورت کامل خودتون هم طول و عرضش رو بدید که کاربر موقعی که صفحه نمایشش کوچیک یا بزرگ شد تغییراتی روی ویژوال‌های شما اتفاق نیفته، به هم ریختگی زیاد مشخص نباشه. اما چند تا گزینه دیگه هم داره. یکی فیکسد سایز، یه حالت اتوماتیکه که نسبت به صفحه نمایش بزرگ کوچیک میشه که این گزینه ایدئالی نیست واقعا. و یه گزینه رنج داره که تو مینیمم ماکسیمم میتونید سایز بدید. یعنی دیزاینتون رو جوری ببرید جلو که تو حالت مینیمم دیگه از این کوچیک‌تر نمیشه، فقط یه اسکرول چپ و راست بهتون میده یا بالا پایین بهتون میده که کاربر بتونه اسکرول کنه و تو بالاترین سایز هم از یک مقداری بیشتر نمیشه که اون به هم ریختگی دیداری رو داشبوردتون نداشته باشه. خب گزینه ایدئالی اگر میخواید استفاده کنید گزینه فوق‌العاده‌ایه و میتونید از این گزینه استفاده کنید. حالا جلوتر با هم در موردش صحبت میکنیم، یک سایز یا فیکسی رو در میاریم و میریم روش دیزاین میکنیم.
پایین تر شیت نوشته ما 2 تا شیت داریم. نگاه کنید شیت 1 و شیت 2. یک کوچولو داره از نمای اون شیت بهتون نمایش میده. یه گزینه فلشه، توی کار یک فلشه که گو تو شیت هست که بزنید میره وارد اون شیت میشه که حالا ما نمیخوایم وارد شیت بشیم. بخش آبجکت هست که خب بخش هوریزونتال و ورتیکال فاصله هایی به صورت هوریزونتال و ورتیکال میده بین ویژوالاتون که با هم دیگه جلو تستش میکنیم. حالت تکست داره، خب میتونید یک متنی رو به داشبوردتون اضافه کنید. اکستنشن ها داره که تو ویدیو قبلی در موردش صحبت کردیم. پلاس متریک داره که خب مبحث بخشیه که روی کلود خود تبل سرور میتونید استفاده کنید رو کلودش. بخش ایمیج داره برای نمایش عکس‌ها، بک‌گراند ها، ایمیج ها، حالت های آیکون های مختلف با پسوند PNG و به حالت ترانسپرنس. بخش بلنک داره که کلا کادر خالی براتون قرار میده. یه جای مثلا تو داشبوردتون میخواید کادر خالی قرار بدید، نوشته بنویسید، بلنک کارتون انجام میده. ورک فلو همینجوری. وب پیج ورک فلو بچه‌ها بعد این بحث کلودشه. وب پیج صفحه‌ای بود که ما میرفتیم مثلا ساب کاتگوری رو سرچ می‌کردیم، ویکی‌پدیا برام پیدا می‌کرد. اینجا دیگه کامل برای شما این وب پیج رو در اختیارتون قرار میده که راحت میتونید از این وب پیج استفاده بکنید. بخش نویگیشن هست که حرکت میکنه بین صفحاتتون. میتونید توی حالت نویگیشن قرار بدید، بین داشبوردهای مختلف حرکت بکنه. دانلود کرده مشخصه. فیلترز و اینشتین دیسکاوری هم همینجوری برای مبحث کلودشه که اینا فقط روی کلودشه که قابل پیاده سازی و استفاده است. پایین ترش گزینه رو به اسم تایپ و فلوتینگ. چه فرقی با هم دیگه دارن؟ تایپ به صورت کلی صفحه گسترده است و کامل میگیره. نگاه کنید دیگه بهت اجازه نمیده شناورش بکنی اون جایی که نیاز داری قرار بدی. ولی وقتی فلوتینگش میکنی شما میتونید حالتی شناورش کنید و هر جایی که دوست دارید اون شیتتون رو که طراحی کردید قرار بدید. خب گزینه‌ایه که خیلی به درد بخوره. توی داشبورد هم از تایل باید استفاده کنید، هم از فلوتینگ و هر جفتش رو کنار هم دیگه داشته باشید. دیزاین البته که وقتی بک‌گراند رو با ابزارهایی مثل فیگما یا حتی پاورپوینت میسازید دیگه نیازی نیست از تایل استفاده کنید. فلوتینگ کاملا جوابتون رو میده. بخش شو تایتل داره که میزنید بالا میتونید بهش یک تایتل هم بدید که داشبوردتون یه تایتل داشته باشه. میتونی هم ندید. معمولا چون از نرم افزار دیگه واسه طراحی استفاده میکنیم نیازی به این موضوع ما نداریم. بخش لی‌آوت داره که وقتی کلیک میکنید حالت فلوتینگ، بقیه چیزاش هستش. سلکت آیتم به صورت تایپ فلوتینگ، پوزیشنشه، سایزشه، بوردر میتونه داشته باشه. نگاه کنید یعنی یه بوردر کامل روی بخش پس زمینه داشبورد من قرار داد و مثلا ما رنگش هم میایم توصیح میکنیم که شما بهتر ببینید. رنگ هم دست خودتونه. حالت آوتر پندینگ داره و اینر پندینگ، فاصله هایی که از داخل و خارج میتونید تنظیم بکنید. و بخش آیتم هایرارکی داره که شما میتونید بگید این آیتم کجا قرار بگیره، یا بیاد بالاترین لول یا بره پایین‌ترین لول. یه زمانی از شما نیاز دارید که مثلا یه آیکونی قرار بدید بیاد پشت یک ویژوال قرار بگیره که حالت سلکت نداشته باشه. اینجا از بخش آیتم هایرارکی میتونید کارو بکنید. سلکتش کنید، رگش کنید بالا پایین هر جایی که میخواید قرار بدید. خود شیت رو هم که کلیک میکنید روش بچه نگاه کنید این الان خود داشبورد و پس زمینه‌ای که داره. خود شیت هم روش کلیک میکنید همینجوری نگاه کنید. اندینگ ها رو نگاه کنید. از تاپ رایت لفت باتن فاصله ها رو بهش میدی، رنگ بندی ها رو هم بهش میدی. بک‌گراند هم همینجا میتونی براش مشخص بکنی که چه نوع بک‌گراندی داشته باشه. حالا چون خودش بک‌گراند داره و حالت شیدینگش فعاله و داره یک رنگی رو به من اجازه نمیده. تغییر که میدم اون پایین تغییر نمیکنه. حالا تو ویدیو بعدی قطعا در موردش صحبت کنیم. اگر این ویدیو برات کارآمد بود ممنون میشم لایک، کامنت و سابسکرایب رو فراموش نکنید.